بزن وای هیچی همین صاحب خاصله زلمه نامش بگه تو تو فایرتی که نشون مال بای دستینو بیا برونم نه دست اونجا بیا برونم سکو اجایی بینی برا مرسانا برا مرسانا سوگلی بشینده سلام سلام حسن سلام سلام که یالا سلام کو مگه دیرومی مگه آرو دیرومی فعال ناس کنه ما سن رفت و صبح زیمنده زنیزی یه باری اساسیم به خالش کو در راه لاهن عمری خواهم موصل راهم برای جذب سن لاهن عمری خطا خدوني اون اول مدرسه بیان رفتم مدرسه ده همین نیم ساعت پیش اومدم محمد هانا درستشون خبره اما بنی اره ها من نه زور بیچومه خوش گذشت اون رو مدرسه خوبی ها خوبی ای خوش با تو بهترین دوران مدرسه قرارش بدونی فهمیه دبا همیشه صبح زیاد برای تازه صبح زیاد برای تازه بعد از دیترام بیام فیلمش آب جرون نه اینطور صبح زیاد بیام بعد از اون مثلا دوربین تبدیل میذاره خاصه برای صبح زیاد شاید مثلا یا یه فیلم مردا یا جمعه یا هم مثلا خیلی بهترین مووی باش بیا سلام که یالا سلام مثلا سلام که سلام که مرسانا اصلا خود سلام که علی یا فاز بیا مرسا بقلم مرسانا این حسنه یا نار خریدی؟ ها خردم سویل راست شو بیده خردم راست شدیم نه خردم بیا میخوام تا اینه بخواه حسن پا من مرز شو خوب مثلا یه ترسی خریدن این تاوا خوب بیرن تازه بریسن اینه ها بخیر بینی مدرسه چه خطیمه نه؟ اول بین ها با خود بابرو بیا؟ ها بخم برش بخمه بیا
ببر جوتر مرسانه حسن بتا این کنیم حسن بتا بازی کنیم حسن اینه بزه حسن اینه بزه اول حسن بزنش ولی پا بشی ولی پا بشی بخوابش مرسان برش بزنی مرسان برات حسن بشی بزن نزنیش حسن بزنش بزن نزنیش بزن حسن بزنش وای ماشاءالله حسن بزن وای ماشاءالله حسن مرسان خیلی جلو نشستی متقلب برا پس بشی حسن نزدیش مرسانا حسن نبض حسن مش حسن ما شاء الله حسن نه حسن زش باید باردم بزنی بشه حسن بزن بزن ماشاءالله بس اون مش جیرتر نیست بزن ایسا نامش عقبتر حسن ایسا بزن حسن اجا ایسا زایی این نقطه چی فاصله دیرتری سختی نه بتا بزنی معاملش کن نه حسن بزن انزو بزن ماشاءالله در جوریش سخته ده بسه شد باید چند؟ من ندیدی؟ زافت باش
Etik. Ya olmaz ki. Ha? Olmaz. Aslı caz bir abi. Cent. Nasıl ben Mehmet? Ama medrese. مول بني عرفت اما فيديو الصوت بدوني مول بني وما هذا يبغى شفتي Değişik. Day mesela böyle sen derdi de. Day ne bir. Koy güneş bırak, koy güneş bırak. Day ne? Derdi de. Zuno. Bak koyun şura. Burası suarez? Ama koyun ikoldu. Kabra suarez. Mesela day büyük. Mesela iyi de Dabe. Tertibi. Nasıl sende tertip edin. Karşı ders. Nasıl da bir ben daha hoş bir şeydir. Böyle etat tertip. Ya bu konu. Yani mای میشه که خلاص صبحش رو بدید آدم منی که خبر ندیش اون خبر نعرفه دای تو اردش دای وقتی که ما باش ببرم میشه کنه همه جمعه دای تیخه قربونه برم Böyle söyle. خرد باید آزاد سوی خرد دای تو اردش دای ترش تبرو سوی Mesela antrenörleş kov. Belki daha bozuk. دای تو اردش برسش این بار تیخه لای دیدی تو عشقه Tamam. Orası ders şey yapıyor. Dat baştan sonra gelen bir zemin eseri var. Çift latuşta ne sen bir seri mağaz. Halise میشه ben خراب کنم چشکنی یه خورده که مش موچه دی میشن کلمه دام باور این دنبال مزاوز شو باید میشه دوی ازش نامچی نه ازش نامچی ازش نام olmaz ay ازش نام olmaz ben خونم سو صراحه olmaz سرپرست خانواده بابا ناخوش olmaz خصوصی نه بجد سره اسم ارده زمین دارم تو صراحه داری اسم ازش نام حسن به محمد حسن بابا واسه قانونی برسته خوش محمد واسه نام تو بزش نام Sizi bu da şuna koymak farklı ki ne ben olmaz ya namı bu farklı. O ben azı ve geçsene. Sıkı bir geçsi ne açtı sıkı zemi dağ. Sıra ki dağ stafı sertifikatik. Ben
بشه بزش و نام فرقی سنه من موقع ما زوری فرقی سنه گم زمینه بزری و نام خورده ایو بنده خواهی سیدات تو دینه زاش بزش و نام فرقی که به نام بوی فرقی از کار خوشه خوش سرپرست خانواده بازمی و اسم خوش بود من بو اسم بوی همین ساعت اصلا آماس کار به هر فن نداره اگر من بگم بزش نام خو من در زاز نام خو خیلی قول نکنم مهم خوشش به نام با نام خوش خلاص من خشم الان او زمین به نام چیه؟ تو تا اوسای زمان من اویل نشه اتابر تخت زنی چه؟ تو بگی چی داره؟ ما اشتباهی ما چی؟ کو آوردیم تمام یه اشتباهی چی؟ حالا به خوش پشیمونه گذاشتن زبران چی؟ بس یه گذشت بس یه زبانه که بس یه حرف گوشه زبران چی خیلی خوبه زبران چی؟ دستی هرچه زبرانه چه سیتش خود زبران چی؟ چه تنه تو راست چه سیت؟ اگر زبران چه سیتی چه سیم زویت سیت زبران چه سیم زبران چی؟ از تو و از حیات و از همه چی راست چه ناد اختیارت و سهم دل نید تا باز بفروشنی تا باید راست بچرده چه میزنم سیشنه راست بچردیم به نوار ببشتید و ما میرسی تو زامکان ببشتید و ما میرسی تو زامکان چه بی؟ تو داشتی چه داشتی؟ و او کابری رفتی و او کوی میوی همون منمون سارچ بیام هر خوبی جرمسی بی مسر بیام بی مورد جنبی آورد جنبی در ایده فرد جنبی اون میریسی میشه جانی بخره خب مخدا دن اورد مثلا دو ماس ولیش تو من تمه وصلی برفتی برفتی من زامکانه سیستی بیام دلوتن نه خب من دزنده این چه خوبی تم رفتی دلوتن نه نسیم بیریسی او توال بیریسی او حیات بیریسی او زمین بیری یعنی نسیم بیری بخیر بگو نسیم بیری تمیز نسیم بیری پس سی زمین توال بیری هایده گو اچه همیدی شوچه راسیده همین زمین بیامید در بیامید تو ما با فرد زایی زمان من بتای داشتیم من اصلا تو نبی خب عدل خاص دستی تاپاسین با آلماس بستی شدی ریزه با آلماس ایگه اونسوش زیر مشته دیدی مشت برش گیرم بیرش گیرم بوش گیرم دوش گیرم یه اشتباه چی؟ هر روز هی تاپاس هی زیر متلش لیستو ملمیو هر چی دیشی خواهی بگی از زمین بسون دوی نامش هر چی دیشی خواهی بگی رفتی داره زمین این خشه بعد خوش زحمت چشی خشه کاری کنی خوش این خشه وظیفه‌ش چی بزنی نام خوش زمین خشه من اگر بخوایم هایی تر بگم بزنش نامو ها نیگی نه ازنش نامو ولی نی خوایم چه فرق داره؟ وای دارت بگو به نام تن من خواهرش دارم من بگم ریزش نامو؟ نه کوزنه خواهرش دارم خسته جاشت دیگه اوسه زمین آرته تل فرقی چی ریسه خدا زمین دارم ایگم سیت مثلا دل آقا بیو در دقیقه مروز بشی سیت تا یه بای بسی کنی ایگم زمینه بزنی نام خود بس دفعه دستی که دستی نمیتوی مکو نه من نخواهم بخوای بزنش نام من خب قول نکنم نخوام من چه فرقی کنم تمیز الان من چیز زمینی زنم نام زینش تو زمین هی نام هرچه بوی زنم نام تو زمین هی نامت خیر امور چیزی نست اومدیه تا پیجار چه پیجار چیسته من ریج زمون مثل ماسه چی بگم کنه بره من خوی چی بیم بیاونه تا ما و جرمسی زدی مدری موی تا سندی اورو منو صار بند سرما تا آوردیم تو میری بند بارو والا و نفت بی نفش تو بو نفش دیری عده اونو زندگی بند بارو اساسا من اون سال خاصم بزنم مثل خو الان گو نتابون مثل اساسا دا جه عمر بجوچه جه دیمه بجوچه چی و بیینی داری بستری بسیم سرش کن دا خواست سرم و بالی تنیه و تا من او کوی با مو چیگی جیز جه چردیم چه تا تویده کنه راست چردیم تراتر رو من مشو و سازو عشان و دیگه عشان من نوشت چی و مصر باید عشان گوشه بگیز عشان گوشه دوی دیگه گوشه آدماس ده هر چی ده هر چی در مدرکی من درستی از همه چی همه داری نخواه همه تکی راستی بسه بس دیرم وی وقت ناشو بی
چیه اینا تو بگو یه خودم جلسه کوچیکی دام چند تا کسی هم میتونه گوش اون خیلی واسه انا کسی اینا به تا کار چه چند تا شب اون زده اون پشمنا میسیت بگم راست شد ما خیلی وقت نیخوام که سنده بزنی و نامو هیچ وقت قبول میکنم اگر چی مثلا میوت بگم سنده بزنی و نامو ایزنش نامو بزرگ بخوام سوگلی مالی که تسیت سنده اوناف نزدی و نام تو سوگلی سکون مخی اصلا کار نارم اعتماد منوری ایگو ما اصلا پخ نیکن چه نامو بیا و نام تو بگیر سوگلی گو تو آلماس بگوی 100 سال آلماس قبول نیکن چه بزنش نامت ما ستا بسه دارم های زحمتی چشم هیچ فرقی ناره به نام بچن بو به نام تو بو هیچ فرقی به نام بسخ نی بو بزنی تا هیچ سال این نبسه ولی مثال چه زمان مثلا ایخی تا هم میسم ایخی تا برام بزنش نام نه مثلا ما خیلی وقت نیخوام واه به نام سفرس کن واده بو مت فرق داره به نام بگو نام تو سوگلی گو تا ارمیس بگوی آلماس بگوی بزنش نام آلماس نیزنش نامت قبول نیکنی میگم آلماس اصلا کار نمیاره اما مثل بگم هنده بزنش نامت هیچ فرقی سینا الان مره بتونش هستی اما صفات نموز میاد کنه ام اصلا خیلی نیاز بلد چه اصلا تو داره زمین داره ماشی داره نبودی کنه زنه یه بار بدیم بیوم ایو خیلی نشست اصلا یلدا یه چی بگو نارانده و بیلدا ها ما دست ناراتم سنه اصلا مثل سوگلی نگفتو هشی سیش گفت فقط به اوگ زمین دیسه انسانه چه گرون ها نه به او سیش گفت یعنی تو نگفتی؟ نه اصلا مثل سوگلی نگفتو حالا به من تای خوشحاله بچه یه سری نشد سی چون ما ویسی میز فرق نکردیم میسی ناراحتی تا برام بزن شما اهم مو بنام تو بنام مو سفرشی کنیم شای گونه چون نه ما خواستم یه ساعت بکنم ما یه اشیا که اشتباه کردیم درستانه زیونم بود جنان سنده تو خونه همون سومون نزدیم شنام خون گام بزنی شنام خود کاری نزدیشی ترسیم و ایره هم بزن شنامه تی ترسیم عدو سوگدی هم به های زباب بشینیم نه اما صاحب بخیر الان فخر نکنیسی اصلا باید تو بخیر بزن شنامه همه قول میکنم شبا بنام تو بود فخر نکنی Vedi, isso, dobbiamo dire sì, da خواهد تیکنو ها؟ سی دون دا خواهد تیکنو ایگون سی سنه نزایی به نام برو بسایش به نام اصلا بزن چه نزایش به نام؟ بزن مشان نزمیش و تو سرعت بزن من رفت خود تو تامی داشت سنه به نام بوی من نخواهم سنه تی نخواهم نام بوی ها نزایش به نام میدیم اچه همی سر به خاصله زنم نامش بگه تو بدی بادی بدی مثل آخر زمینه او توی در اینه بچید که تن زد سنجش رو ویدی شو برای اشیاء رو من سامیش کاملی نهارش هم را به توش خواهد سایکو مو چند زمین بی خود خدونی 700 متر زمین این خیلان 200 متر نیست دست این تو ساب تو بیه آش دست کنه بی وسیله همه تی همه تو بی همه شبیه چه دون عمرم سنه چند زی به نام به اون راحت اترسم برن شکایت کنم ولی به خاطر به او شکایت نکردم چه صمیم بردی این الانم 200 متر زمینه و نام بیارم فخر نکنه و شما اطرافی نرم اصلا یه خواهم زندگی میدو خالت سال زندگی میدارم شو بده چرا سامه اول ما موجود چردم اما سو جنش همون سی اشتباه شد ایسی خواهم بترد ایگون سیسی هم زنیم ایسی خواهم بترد بیش نو سامچی که زمین زیر نام خود نام رات بیام زمین و خون رد داره چی زمین از نام زینش اصلا زمین هم بیسه هرچه من بخواه زنم نام فاکی رو مول بنشته ونی باید بزش به نام هر هم میزنم به نامش به شاهیز ربطی نام رفتن دار رفتن دار
أتخن وصبي جشتي بالبيعونا ويستخدم ده يجوز زميله زي نامه بعد ولی ده حقش نکنم مثل جمله حقش بخیر بعد بقيت شناو ده حقش خالدی حقش چیه حقش تخالدی حقش دامش کول حقش دی دامش اون پاشش دار بس یه چیز زحمت کشی میما 700 زمین بی ستا تو بیره آشپزخونه چون راست باشه شد کاش سه آشپزخونه راست شد بعد اون بیا نرشتی میدو سه میچه دو ویسه پا و در بعد اون بیا هم بوسه اعتماد اچم کرد که زمین بزنم نام اچم اول نه بعد بزن ولی تنشان راستی زیش نه آریزم الان که دور دوری اشید کی دعوا داریم الان هیچ ربطی ایشان نداره چون زمین بزنم نام کی آن زمینش رفتن داره ایش آخر ایش دیری و دیاری منیم بگوی اچه های چی کنی اصلا دیگه زمین بزنم دور بس یو نه سیاستی که چی دیتی اجر اوشنگی شنو ستا بس دارم اچه جونم بخواب دیدمش کورت های چشکی پشت مکن کورت همون چیزی آرام نیست همون سام بتصداش همون سام کمش بی همون سام رو آرجی همون سام رو داداختی همون سام دو بتا کارم نکنی ورد اوناز ورد باسه بگم تو خشتی های بیره یا ایگو بادش نام دورم من نیخامش منم دور تون زمین نیخام بادش نام این یکی های گوجی زنی چه یا سی بیاد هیچ که اعتماد به این نداره هیچ که این به این نداره نیخواهش که اعتمادش کنیم ما چه اعتمادش دارم حرف اعتماد بیرن حرف اعتماد بیرن آن خطرناکی یعنی چی؟ یا خود خزارت بچش و سنت خزارت بچش سوگلی ده بیا برونمون هرچه ما بیستی بیا تابرین بزنم یا شنامت آن دیشیه آن بزنی من نامی مرد باید سوگلی تنم اما سینه بیش تادر اوری مرد تا نزنی شنامه یا داد بسیش که برو دست رو چیزی هرچند دوی تبرک هی به سیاستی ببرونمون دو بیا برونمون هی به سیاستی بیا برونمون سیاستی ها آقا سیاستی خوابینم کنه برم ویلش کنه ایده بخون رب داره اجر تا نزنیش منام بیا برونمون انچرم ابوالفضل بیا اجر ویلون چه اجر ره پای خوب ده رفتش اصلا وی شاتسی وی شاتسی سی بگویم وی شاتسی سی چی؟ سی چیز اعتمادی نداری ته اعتماد و ته اعتماد کردیم چه زمینش نام لیزمون اعتماد ندارم اعتماد هم تو چی دم من اعتمادت نباید بچردیم من نباید اعتمادت بچردیم زیکو اجر بخیر بگو از تاجری را بدبختی چشی سرمایه چشی یکی بکن یکی جوابش نو خب من نه همه چی دم من نه زیکو اجر الماس اجر وای سوپ تا حرف بزنم اجر الماس رزنی سی ما بدبختی چشیرم نفش بردی نفش به ترسی نفش به ترسی ناپسین اون هی تو من اون سارمایی تر اسمسی خورافسی تو دارم تو دوش بیامونت زندگی کردی انا مکن صابو بیدی یافتنی بی اوتنی بی هیمتنی بی بخوری هیمهی ایسا سی بچونی کنی برای دیگه مزای بخوری اجا بوی من یا چیه چه با انا مش کبرت تمام شدم واسه بیرون چی هیمه اوردانسی واسه بیرون چی اوردانسی ما بیش نشدم اجزمونش کناش سوگلی ده بیا بره هستی باید ترسی بشکنی؟ اوه ای زمان ماشین سری کوری بیچو الان به ماشین هستی اوردانسی ماشین خراب بیو بیا بدون نوم خاص ماشین کنی سوگلی بیا برونمون تو سایه سیکنیش تو مال باید دستینو بیا برونمون نه دست تموم چه بیا برونمون برونم دستم ای ما تا ایده هفته اول نه با درس بخونیم هیچ که درس نیره بیا برونمون رمسی سی ناش رو من فیلم میشه دستم های ترام خب بیا برونمون ده حرف التزاری بیا بره یه بار روزه تالا تمیز افسانه زمین به نامش نظم زمین به نامش شو به نه ساعت زنی چه نه سعی چه غیره یو تا میتونم برا سر استان رسیم زد نه ما اون زنی چه میتونم برا تو دور با بردی میبیاونه به تمام بنوار بهشت خبر یه به بعد بی او نه هرشو چردان وجهش اومد اشتباه جبران چردان ولی تک دورداری بشیدی تا حق شکردی حق شکردی او دونید چه چردی سوگلی ده بیا برونمون سوگلی ده بیا برونمون چه سیاد دا بکن ایت به مدرسه اوست ایت ایا ایو
خلاص روز اول مونه نه زور ببرا زور یادان راست کنم شو یادان راست نگی با و دو شو من خان زوری خای هی بز بیا ایت اولماس خدای مونی مجبوری غذا راست کنیم فهم تو طالات ذات مس شردی خدا ببرونم بچه تمیز شو کی چی تو مهدی فیلم میجری چی تمیز شو یا خدا ببرونمون کورت آسنه نزنی و نام ایدوار و این میفهمم تو تلم داری تازه نمیداری چه بخواد تکری بزنی سلام نمیخوام تکا همه کار تبی که من اجمه میکنم همه کار تبی اجم پشت میره من پشتشون هر جونم بخوایدمش و تایید رفتی نار گفت یه سیاستی دوری خود اعتقاد نداری حرف دهن تا بفهمد خزارت به چشم سمت با یه حرف زینه تو باید الان که اعتبارت ندار باو الان وزای که بیای بگوی مبارش تو راست کردی باید بزنی شنام دورم تا بگو مبارش بزنی شنام دورم تا بگو برو خزای شنام علیزمون برو باوش خودشی سه باس برو دیمت داشت وام سه دیمت داشت 700 متر زمین نصفش مال میبین نصفش مال ایشان نصفش مال میبین نصفش میش برو تو وام سه چند دیمت چند دیدی 60 وام دیمو 60 60 متر خب ببرن دست من ببرن 700 میلیون دیو زمین ببرن با امام حسین ابو الفضل یارم ببرن ببرن این غیر از علاش ابو الفرز برام من ابو الفرز دیگه هیچی مگه دایت احترامش داشته بود برن تماسات تقصیر خطی برن تماس ابو الفرز تقصیر یا ایگو سیسی سنه نزدن مثل دوای دایره بشی سلام کو سیسی بگو اوس برا نزد عجی نمز دوالگی آی داد نزد دوال نزد عجی چه سیدیو نام خورد سوگلی ده ببره میخوام نمیخوام سرعت سلمه متوم نشسته چی خواهد متو بومه در باید متوم نشسته مثلا نمیکنم چی خواهد بومه در نامه باید میرمز باید شنامه همین داوش تا لحظه پاسوس باید شنامش ارچه در سیدو بدن بعد ماشین کنه دش یا ماشین دو نامش یا سنه یا زمینه یه شد دو نامش یا ماشین به نامش نه ماشین دردی خیلی نه 200 متر زمین اکرم هرچی بخواید هرچی بخواید ولی به تیز رفتی نامش یا ماشین دیاز نه ماشین به نام دو زمینه به نام اچه مسویت کنی از مسویت و کوبی نه این خبره مثل تا مثلا میخوام زنده همون ساعت تابیه یکی بکمش بیاد تابه چه بقیدش بیاد تابدینش بی بادرش تو فقط حسیتی بود که خیلی عجب زندگیش خراب حسیتی می بود زندگیش خراب حسیتی می بود حسیتی دارم تادران بابا تادران میشه حسیتی می بود حسیتی ندارم بعد چه ساعت چند رو حسیتی می بود میگم دش نام دورم دابرو میگم دش نام خدا حرف دت ما ببرونمون دش نام دورم برو تو در دینا باید برو جاجه سیخو ها سوتی سوگلی خدا برونمون تازه نزن و نامش منیر مسند اله چه برونمون بوده نزن و نامش بزنا تابع برنا تابع خبر معايا ما ودي تيام برا يونا كنا ودي تقعد ما سوى الماستر بس برونمون خبر برا دوت برا خو على انت من شكنا برا خبر طبيعي برونم برا مخون دين دايم برا ها برا بس من باید دست الماس اچم خو برا خو برا ده خو برا یک دا خواهشن مساج خونواده ما زاید بازگو مکن از همه سی سوگلی نگرم اگر بینی به درس دقیقه بیفتی هایتی ما خمو ویدیو ضبطی کنیم بعضی موقع اچه میجره بعضی موقع از همه راحتم نه خمو ها یه درامدی داری سی زنده ایمون همین درامد یوتیوب هم بس مونه
دوامونه دی هر بینی به درس دقیقه بیفتی خواهشم برا سر درس من سوگری اینقدر اعصاب ما رو خورد میکنه هر اینقدر ما زنده ما دخالت میکنه نه من اصلا باید طوری انسی بینه گرم اون من تاین خوشحاله بریم والا چون خبر خوبی چه سشو بگم سشو بگم سخش رو بفت تاین خوشحاله بریم که دنگ توشون خراب کنن اصلا سوگری اینا رو بچیم این زیان رو گفتم اما اصلا باید طوری نگم مثلا دونه من چه مثلا تو گفتی یعنی یه خبر خوبی خاصی سشو بگوی مثلا سوگری خطیش نوسی بینی ایدت ستوریه بعضی چیزایی که مثلا واقعا ببینی مثلا سوگری سرش حساسه نخواب ای چرا ما می‌کنیم تو هم اعتماد بیام اعتماد داشتم بعد نیستم نیمه میرو اعتماد دارم سکو اگر بینی ذره بی اعتمادی داخلی الان لباس بپوشیم برای سن ندارم زمان حسن خلاصی هیچ فرقی نکنه چون نام تو بگم بدون خاص زمینم به نام خود بیریم با خدا دل می‌خواست به نام خود بیریم مثل اصلا اسم خمینه بگم مسای زکو لطفاً حسن مو یعنی اندازه دنیا تو نمیخوایم اندازه دنیا اصلا یعنی کل دنیا و یه طرف تو به یه طرف اصلا یعنی حاضر نیستم چه یه خاری پاد بره من الان ده مثلا کل یعنی خواهم تازه احساس خوشبختی کنم تازه دونم چه تو المار خمونه تازه احساس خوشبختی کنم از این زیان سنده سوگدی خوشی خواهیتی بگو چه یعنی مثلا اینی داشته بوی تو من اساسی مهم نیست میشه چه گذشته نورین زدی رو خورم تو خود دونی چه قبلا چه اتفاقی بس سوگدی چه موقع زکو گذشته من فراموش کردم ولی بده فراموش کردم مثل زندگی به دوست داشتم و جشن نصر زندگی حتی و جسان هم نچشی چه با زندگی کنم خب من الان اصلا تا همین الان هم بخوای سند بزنی نامو قبول میکنم سند باید به نام مرد خونه بویه من الان فقط مهم نیست که تو من زندگی میکنم سوگلی هر رو هی بیا بگو برای سند بزنی خود من قبول میکنم هر موقع دوست داشتی تا مستند بزنم هر موقع وقت دوست ندارم هر لحظه مثلا شچه دلت بس یا هر چی به ما بگو تا مستند بزنم هیچ وقت نمی‌خوام سند بزنم هیچ وقت نشچتی کنم اصلا تا همین ماشی قرازان هم زنم نه هیچ وقت شچتی کنم نه هیچ وقت بی‌اعتماد نه هیچ وقت بهتی خواهم انتظار دارم سند بزنم سند با به نام تویه تو مرد خونه ای تو پدر بسیار می تو جیبجیگو سرپرست خانواده با به نام خود بویه تو به نام بویه من یه زنیم هی بسیار مزافتی کنم هی خونه دوری میکنم سیت دوید هر روز یه دلیلی زوریال مثلا زندگی بعد سوگدی خواب برده چنان نی بگوی بعدش زندگی تا خراب کنی ایتنو باسی بود با زندگی خراب بود خاموش کن گوش بچی خاموش کن تو بگو بساش نه هر کاری کنی فقط به شرطی چوب نه آیج این نکنی خسته بیام ده سر مده عقل فیلی خوا چوب جلوی سوگری وایسیده مغزم پایینیده یا خب بیله بیا طبعا خوب بیارم طبعا اینو محوز بیارم آهی محوز هلا او هست محوز کن خالیه نه؟ ها؟ چه خالیه؟ چه خالیه؟ تاشی کنم بای ما کن دام نکی بلا بسم الله الرحمن الرحیم جاز خالی کنم ما طبیعی چند تا خالی که سرمون این پاهم بیا هم یه سکا دونه هم خالی ده مثل بامونه خالی که اونو دابه خالی که خالی که و تام رای خو بیام
سامة توی هیچی اما صحبت کنیم چه رفتار دیوزش اصلا آناس اصلا میخوام که دستش هم دوی میتونیم با میرن صحبتی کنیم میره میقد کوچیکی کنیم یعنی چی؟ آناس من الان اصلا تو خود کار آناس داری تطوری بدهی چند وقت خود بامونی هی ویدیوی جوری اصلا تیمون بامون زندگی کنیم آناس خود ایش نوز استوریه آیا میرسه چه بخوای کارا که بکنی؟ که ساگلی همه چی باید باید ساگلی نه و با او بگو دابای صحبت کنی چی یعنی چی؟ سنه دا بزای نام اچه یعنی چی؟ لازم بوی مخم وقتی مثلا متوجه اشتباهش بگو یا مثلا متوجه اینی بگوی اون بدون چه مثلا یه خطری حس خم ایران اون مسئله بزن نامو وقتی الان کامل اعتمادش پیدا شده وقتی الان زندگیم خوبه چه چی بخوام بیام خونه اش بگو بسوی نه باش صحبت کنم من می آیوتن اصلا خوب نکنیم تا زندگیم نکنیم در دست بزی ایره اولی کاری کنی بر از او یایری کاری کنی چندی زحمت چشی اصلا یه سه دفعه بکار نشیم زحمت چشی چی خواستید ماه زحمت چشی یا من اجازه خواهی نابوری ليش مو بس اللي برام بورد من نوم شفتها بتسأل عن مالي مكون تميدو مكون تميدو بتاع إيران يا إيه تو راست ناسي هستن؟ بقى بتاعي تو راست ناسي هستن؟ مثلا تو بلوش بیاد مثلا بلوش بیاد تا تو راست ناسي هستن؟ بلوش بیاد زن که تا تو راست ناسي هستن؟ چه نبرم بجهتن؟ بایو سنه گیله ببره برا بلوش زن که بیاد تا تو راست ناسي هستن بلوش اسم زن که بیاد چه نبرم بجهتن چیزی میکنه خنه خونه راست ناشی؟ ها خونه راست نه آزار نیا بلوش بیا نه بلوش کچلی بیا اون واسه خسته و بری خود آزار کاری چردی بس هم بیام بسازم اینم Lite sidan که برسه نخوش که بیار اصلا اون خیلی بونه و بیرونه ما مریضه نه اون چشه بزن بایی بزا بیا
چند رو اینه ترش شدیم؟ همزه نه؟ من نه بولنش سانا تازه لباس عوض شد تو راست کنم ها چه قشنگی تو ترامپولین چه قشنگی تو ترامپولین چه خوشگلی بیا طبقه دو طبقه سه طبقه چهار طبقه ها 5 طبقه راست کناسی کرم یه طبقه دو طبقه سه طبقه یه دوست مزویز نراش خراب بشه اما چه تو نراش چیزی تا چه سوگری خواهی رفتارش دامه تا چه باز زندگی ناسی یه چکی خیلی احساس خوشبختی کنیم چه باز خرابش کنیم یادم کنم و گفت صحبت خوبش بکنیم صحبت توی شا داره صحبت توی سوگری داره خواهن آرام میکن سم بیا بگو سم دست من مهم خمام اصلا کار نارم بیتیه پامش گست مشکل ندارم مرسانا خبرك كله نزل نشجل يا علي برا صارش تبرم بقى من عين بوزيكنا حوصلش رو سری رفت هارونی رفته سبزور رو چیست؟ اول شاپ است مرسانا تازه سومی دای ماشین نیست بری بارو مزاله دروبی آماده باری من خراب بکشم بس چه بودی شاپس این باشکه من اسم
Neyse boş gel. بیا میدونستم چه اصلا سیکنه آه میرسم بردیش خدا هی بردیش برفتیه مثلا عرطه با آلی زبون عرطه با الفرس ها مثلا para correr. مثلا زنکو. ماکو. باست عوض شد. مثلا میگم تابلو خیلی زنه. مثلا ماش بگی ببره. مثلا مثلا ماش ببره. وایستا بیا. برا مرسانا برا مرسانا برا مرسانا برا مرسانا خاطر بود برا No to daj dast mi. Ra, مرسانا واسه سنه بوع مرسانا مثلا با تا جیجی بوش خیلی مثلا دست منی مرسان دست منی یافت بیانه بفرزیم مرسان دست من خونه جسد مکنی او نیست لباس بشرون سیتو اوش متونجي تونجي خالی او بی کو اوه میتونی اوش مكبا بیا سی تو خوش آفرین کنه Mag niet bij me worden? Nee, broodjes.
Sana meio acho que não sei como. اصلا خسته موچی دادنه بوشی تا موزیک مرده سینش کو؟ ها؟ درش بیارم؟ نه کولی دالیه کولی دالی بودم مزه چی چه بینه اشنه چه کاریه این جیره زنی نیستی این جیره زنی Öyle arada diyor. Ya etini mi? İlan dedim mi sana? Zablan dışına. La, la, bilen. Sabri. Pa İlan dedim mi sana? Tanıdı. Öyleymiş. Paimoni tanımlanmış. Mata. Sonra da tamam. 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 Tamam.
حسنه بنه حسنه تا یه چیکنه والا یه بسه تلفا حسن این گاری حسنه ولی میدم کنه بو نه ولی داریه کو اگه امور واقعی راستی گفت برو درم جسف تو بیتم با تو دو جسف تا حسن برو دو تا حسن باشه حسن یواش گشت میخواه یواش تا بخون سیش تا بخون بخون تا عباسی اندازی ازیت مو کردی ما متى خدي واحدة مثلا نيرة بس مثلا نيرة كمان هي طريقة ماني هيك نومي بشتري الناس يواش مثلا يواش لاشمة چه باشه بند یا نه تخطي في صوره آن بدون محمد اینگاه صفایی نیست منه زیاد مکه داخل سنگیش من میرسیم نه دستم من داشته تاموش داشتم ليش كازيزون برا بريمهم حسن وای حسن مالی نوسی ازون مثلا سیت حسن دروردی چنان خراب کاری کنی مصف تو بخواه زیب بزنش
Yaptığını bilmiş ya. Rayetini hazır. بیا برای خداحافظی خریدن بیا خانشو باز از اونسونه سی روزای بیام سی فرمون بسی فرمون هرچی دمون فرمون بسونیم دست رات زد تو بکنیم فرساشته فرقونه خریدنیه فرقونه خریدین خیلی برسیم فرقونه رو بیکار زره ایمان میشه اش کاری ما آوردی کنیم قاش بوزای مدت رشه آوردیم تا اون داشت رو برچرده فرقونه هر میگه بیسی فرمون سی فرمون با همین سرت تو مره ساش چردنه باید این فرقون بسونیم دسته هر رو می بیان سی فرقون فرقونه ایتیه خواب بیکار او رو زره بیاریم میشه اش کاری بیکار مزاد تا ما کار دو فرقون بسون دسته ما خیلی نزد سایی میره باز داریم سایی ساش چردنی سی ما او کورسی نبشوی دست بنده او کور ویدی بیان سوگلی بشینده نه ماجد سشه سینه بولم ما خواهی پاچش کبریش کو پاچش کبریش من شرم پاچش چیرم با خدا بچه پاچش چیردی خجاز پتیه ای خیلی کویش بریزی نه خواه کویش بریزو خیلی دامنش دازا کنی ها جیش کنی او منشی خواه او کنی یده او بیان او نداری جیل بیت یا گت هرچی روز یک فرقونی بسون میدستد ارده اومش سی فرقون بعد نیدیمش فرقونی دی بسون میدستد فرقون بیتی دی یه فرقونی خود دی او وسیله چی بود کاری چانسی شا وسیله خون سکن خیلی میبینه؟ امی ماشی چی ایتون باو بیده امی ماشی تاپسین همی نمیشه وردی و هی تاپسین الکتریسی نمیشه وردی می نماله سو بایدیم کسی چیز زدابی کاری الان نه بیاسیتیم نه دایاسیتیم خواهد ساعت آبایش یولاده میام میخواه چی دا بیشتی سه اوید ماست اچم آشور که ماشین نسرینه دی چی داری ماشین هم بسون یه فرقونه نه ماشی چیه فرقون خونه به دست مون فرقونه بیکار به دست مون خیلی همون چیگی کار رو نکنی کوره برزیجی او بونه بیاری خب کنم آمسای سبه می برداشت برد همونه دمون به هی بیاسی فرقون هر رو بیاسی فرقون خسته و بری آن رو تاپسین درد خواه جل نشست از برسی او بلش کسی کو اونی دست خواهمونه به تابره اونه یه همسایه قوی بیارم بلش کو خسته و بری زشته برایت این مهندس هر سی روزه مزام شو بی او بیرون بیا این همسایه او داره این گه وقت چخه بیا بوه مهندس کانال یه شیر داره بده بگی بیا هم آقای کسی بیا
ای شای بیا زیر درس سلام کن براس سلام سلام علیکم حوالی بی خود صفای نمی بیا بوسی برام بیا تاشی کلی یه بوسی را بابا یه بوسی به تمام بوسات کنم انگار هیچی نراشم با این قرآن مدرسه آن رستوی خوبی خوبی؟ مش چه؟ اتری بخونش؟ اونو دست اونو اگه چرا یاری رفتی؟ بخونش؟ همه تنجه من چطور تنجسی بکشم یا اینه مسوسیش تو خوش بخش مینیایی من صبح یه زفت چیم تاتر من چیم نکنه بیا شده بخون کیف دار کیف دار دفتر داریم پوشکار سال دفتر خیسه آسید مشق و تمرین و ریاضی و املا زامدوده میسانسید مداد میسانسید پاشکین میسانسید تراش میسانسید مداد رنجه میسانسید خدچش شابلون میسانسید یه خدچشی شکلدار نه شابلون بگی شکلدار شماره تماس فعال جهت ایجاد گروه مزازدید شبکه شاد برای فعالیت همکاری اولیا دانشجو بود با شناس شماره تماس فعال شماره تماس نمرش گوشی نه گوشی خبرش من مثلا گوشی رو بخون دو بیشتر این نیسته میسی فقط پوشکار خیلی بیا ای رو آقای گلم بفرما آقای زیر باش گل زیر باش گلای دست دسته آقای گلم نشسته برگا قربونش برم بیا خیال تکون یار جو سندی زین من تفریح داشتیم 5 تا داشتیم گوستن توی لباستا عوض کن لباستا من دکور دارم عوض شو طبعا اون بمد ای خدا تو من برای خود بیا این نبودی مثلا ساعتنا بیا لباسا زی بیا خانشون راست کن باشه بابا بابا بیا دادا پونکو عشرة خلق سياسات جسي في بالا أقول مو مشكلة هي جسي زين وفعلنا برضو هو تعاوننا وأنا أرزان رأس مدرسة وشكار إني لما دوري ماما فقط يخاتشي خي پوشکار یه پوشکاری خمیر نمیشه خمیر نمیاری؟ ها خمیر بازی تا بود برا استاشیگون تا گاشوسید باز را لردگون اشتیگون تا گاشوسید